ترمبلون یکی از قوی ترین و خطرناک ترین استروئیدهای آنابولیکی و آندروژنیکی دنیاست که معمولا توی دوره‌های حرفه‌ای حجم و کات از اون استفاده میشه. اما در کنار قدرت بالاش عوارض خیلی جدی و گاهن جبران ناپذیری و دربر داره. مهمترین و بدترین این عوارض رو میشه گفت که روی بدن میذاره افزایش شدید فشار خونه. توی دراز مدت میتونه به مشکلات قلبی، عروقی و سکته مغزی حتی منجر بشه. ریسک ایست قلبی رو هم بالا میبره. ترمبلون مستقیم روی قلب شما تاثیر میذاره، مستقیم روی مغز شما تاثیر میذاره، مستقیم روی کبد و کلیه شما، رو همه چی تاثیر میذاره. تاثیر خیلی بد دیگه هم که داره ناباروری و کاهش شدید سطح تستوسترون طبیعی بدنه، چون تولید تستوسترون داخلی رو به شدت سرکوب میکنه و در بعضی افراد باعث کاهش دائمی میشه، یعنی عقیم میکنه در واقع. اونم بخوام بگم سطح LH و FSH رو حسابی تنک میکنه که برگردونن اون مکافاته. این یکی از اون معروف ترین عوارض ترنه که بلافاصله بعد تزریق باعث میشه که سرفه‌های شدید و ناگهانی بکنی که فکر کنی داره نفست بند میاد تو الان دیگه میمیری و این آخر دنیاست. این میگن که بدترین ساید افکتشه. خیلی‌ها گرفتن، من خودم نگرفتم، ولی شما اگه تجربه دارید، ترن کاف داشتی، برای من توی کامنت ها حتما بنویس. بگو که چه جوریه ترن شما، چه جور اکسپریانس کردی، چقدر دورت بود، چه جوری دورت بود، چیکار کردی.